अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। معلوم نیست کجا رفته. هنو هم که گوشیشو جواب نمیده. این دختر خونمو میخوره. همین که آفتاب در میاد از خونه میزنه بیرون. شهزاد تو معلوم هست کجایی؟ از صبح هی دارم بهت زنگ میزنم جواب نمیدی، اون وقت الان میای؟ نمیگی نگران میشم. کجا بودی تو؟ شهزاد بگو دیگه کجا بودی؟ من تازه رسیدم. بگو برام یه چایی بیارن. تو اول بگو چرا گوشیتو جواب نمیدی؟ چه اتفاقی افتاده؟ چرا آخه تلفن جواب نمیدی؟ من راستش کلینیک دکتر توصیف بودم. داشتم آزمایش میدادم، گوشیم سایلنت بود. چی شده؟ تو خوبی؟ حالت که خوب هست ها؟ پیش دکتر توصیف برای چی رفته بودی؟ تو حالت خوبه؟ من خوبم. فقط همینجوری فشار خونم میره بالا. الانم دکتر دارو داده، فعلا حالم خوبه. تا وقتی این زنه تو زندگیت شهزاد، تو سردرد، فشار خون، همه چی خواهی داشت. این حرفمو یادت نره. بود و نبوده این دختر کلن درد سره. من آب و چایی برات میفرستم. نه خودم برات میارم بالا. الو ببین پیری خوب گوش بده. تو کی هستی؟ این که کی اما ول کن. عکسای خیلی قشنگ دخترت پیش منه که قراره توی تمام شهر مشهور بشه. چه مزخرفی داری میگی؟ گفتم کی هستی؟ من فردا دوباره زنگ میزنم همین موقع بعد منتشر شدن عکسای دخترت. الو الینا مامان چی شد؟ الینا من حالم خوب نیست دخترم. سرم داره گیج میره. فشارتون افتاده. بریم داخل. باید به دکترتون زنگ بزنم. مامان لطفاً اینو بخور. آخ الینا دخترم، گفتم که دلم نمیخواد. بعداً میخورمش عزیزم. بذارش اون بر دخترم، بعداً میخورم. مامان چی شده؟ چطور یه دفعه فشارت افتاد؟ تا امروز که همه چی خوب بود. منظورم اینه که فشارتون نرمال بود، حالت هم خوب بود. اتفاق نگران کننده ای افتاده. تو اول به من بگو که کسی بهت زنگ نزده دخترم؟ زنگ؟ نه کسی به من زنگ نزده. مامان خیر باشه، چیزی شده؟ نه خیر نیست. یه شخصی به هم زنگ زده بود و میگفت عکسای تو پیششه و اون این عکس‌ها رو تو تموم شهر. آخه من نمیفهمم الینا، مگه چه عکسایی هست دستش؟ چه عکسایی؟ مامان هیچی نیست، نگران نباشی. همین الان دکتر گفت نباید استرس داشته باشی. به سختی حالت خوب شد. کسی از من عکسی نداره و نمیتونه کاری بکنه. آخه اون چرا اینجوری میگفت؟ مگه چی میخواد؟ نکنه تو اونو میشناسی؟ از کجا باید بشناسم مامان؟ من این مشکل رو حلش میکنم مامان. با داداش حرف میزنم. شما اصلا نگران نباشی. حالتون دوباره بد میشه.
دیدی که دکترم بهت دارو داد استراحت کنی. پس لطفاً بخواب مامان. نگران نباش، من حواسم به همه چی هست. خب یه شخصی به هم زنگ زده بود، میگفت عکسای تو پیششه الینا. من نمیفهمم دخترم، مگه چه عکسایی هست؟ اون این عکسا رو توی تموم شهر. آخه چرا اینجوری میگفت؟ مگه چی میخواد؟ الو. الو منصور، تو کجایی؟ خونم. ببین گوش کن چی میگم. تو باید به اسین زنگ بزنی و بهش بگی که با الینا رابطه داری. چی؟ باز میخوای چی کار کنم؟ بی خیال، اینو ول کن. هرچی میگم همون کارو کن. تازه اگه تو کار منو انجام بدی، منم کار تو رو انجام میدم. آهان، اگه یه وقت ازت مدرک خواست، بهش بگو پیشم هست، من یه کاریش میکنم. بله بفرمایید. غلام شما. ببخشید نشناختم. شما؟ اما الینای شما که این غلامو خیلی خوب میشناسه. درست و واضح حرف بزن. میخوای چی بگی؟ چرا اسم الینا رو به زبونت میاری؟ جناب شما عشقمو ازم بگیرین و منم اسمشو نیارم. چه مزخرفی داری میگی؟ مزخرف نمیگم، هرچی میگم درست میگم. من و الینا زمان دانشگاه همو دوست داریم. اول اون علی آقا اومد وسط و الان شما اومدین بینمون. این که اشتباه نه؟ من دندوناتو خورد میکنم. خورد کنید جناب، با علاقه خورد کنید، ولی کار ما پشت پرده است. فقط یه دکمه رو فشار بدم و بعدشون الینای شما و داستان عشق ما تو تموم شهر مشهور میشه. خفه شو. بگو چی میخوای؟ من فقط میخوام که شما از بین من و الینا برین کنار. اون فقط مال منو، نمیذارم مال کس دیگه ای بشه. دارم میگم اسم الینا رو به زبونت نیار. شما الان چی گفتین؟ نمیبرم، هیچ وقتم نمیبرم. شما فقط یه کاری کن، از بین من و الینا برید کنار. فردا بیا شرکتم، وگرنه دیگه بهم زنگ نزن. درسته، وقتی با گوشی میشه حرف بزنی، چه نیازی به شرکت اومدنه؟
DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. من که دیوونه نیستم بیام روبرو تو هم منو گراس به پلیس تحویل بدی. اینقدر هم احمق نیستم. من و الینا از زمان دانشگاه همو دوست داریم. اول اون علی آقا اومد وسط و الان شما اومدین بینمون. این که اشتباه نه؟ من فقط میخوام که شما از بین من و الینا برین کنار. اون فقط مال منو نمیذارم مال کس دیگه ای بشه. تو از هر خط قرمزی رد شدی هنا. من فکر نمی کردم که تو تا این حد بخوای پیش بری. من چیکار کردم شهزاد؟ تو چرا انقدر عصبانی هستی؟ من دوباره تو رو با اون آدم بیرون رستوران دیدم. منو دیدی؟ حتما سوء تفاهم پیش اومده شهزاد. من هیچ جایی با هیچ کسی نرفته بودم. برای من سوء تفاهم شده. من با چشمای خودم تو رو با اون لات بی سر و پا دیدم. چرا بهم تهمت میزنی؟ من خودم خوب میدونم من با هیچ کسی هیچ جایی نرفتم. چرا دروغ میگی؟ من دروغ میگم؟ من دارم دروغ میگم یا تو که خودتو زدی به اون راه؟ تو با اون آدم بیرون رستوران نبودی داشتی سلفی میگرفتید؟ ای خدا، الان فهمیدم. از همون اول میگفتی سلفی منم یادم میومد. یعنی تو دوست منو ندیدی؟ اون دختره رو ندیدی؟ نه که به دختر رو نگاه نمی کنی؟ خیلی خوب. همون دوستته نه؟ خواهر اون ها؟ نه خواهرش نه. این بار زنش بود. آکسا. زنش هم دوست منه. حنا به من دروغ نگو. فقط تو اونجا بودی و دیگه هیچ دختری دیگه ای نبود. باشه فهمیدم. همون موقع دیدی که تلفن زنش زنگ خورد. اومد با تلفنش صحبت کنه بیرون و به منم گفت که پیش شوهرم وایسه تا من بیام. همینجوری شوهرش رو ول می‌کردم میرفتم؟ واقعا که شهزاد فوراً فکر کرده که من یه زن خائنم. من میگم اونجا هیچ دختری نبود. باشه حرفتو قبول میکنم. اما از امروز به بعد اگر فقط یک بار تو رو با اون آدم ببینم یه راست میبرمت خونه مادرت. فهمیدی؟ ببخشید؟ میخوای همه دوستامو به خاطر تو ولشون کنم؟ من یه گروه دوست دارم. همه دوستامن. شوهراشونم میان. همشون ازدواج کردن. من که نمیتونم بهشون بگم شوهر من شکاکه واسه همین شوهراتونو خونه بذارین بیاین. این به من ربطی نداره. فقط همین. اگه به حرف من گوش ندی مسئولیت عواقبش پای خودته. نمیدونم با چه جور دخترایی دوست هستی تو. دوستای من بدن. منم بدم. دوستامم بدن. گذشته من بده. گذشته خوبی ندارم و همه زشتی‌ها رو دارم. واقعیت اینه که از وقتی با تو ازدواج کردم و این حرفا رو شنیدم یه روز خوش ندیدم. جیغ نزن حنا. آروم حرف بزن. صداتو بیار پایین. جیغ میزنم. اینقدر جیغ میزنم تا همه بفهمن در حق من چی کار میکنی. خودت که هیچ جا منو نمیبری. وقتی خودم با دوستام میرم اون موقعم اینجوری گیر بهم میدی و نمیذاری. حالا تو داری قضیه رو بزرگ میکنی؟ بزرگش نمیکنم. تو و اون خواهرت علاقه دارین قضایا رو بزرگ کنی.
بهت هشدار میدم، حرف خواهر منو وسط نکش. چه جور زنی هستی تو؟ من شوهر تو هم. زندگی منو جهنم کردی برام. گوش کن هنا، این آروم بودنمو نقطه ضعفم فکر نکن. آخرین بار بهت میگم، حق نداری از خونه بیرون بری. میخوای زنجیرم کن، منو حبس کن توی این خونه، با قفل و زنجیر دست و پای منو ببند تو خونه. نه، یه کار دیگه کن. وقتی میخوای بری این ور و اون ور در رو قفل کن، مثل اون مردای شکاک منو تو خونه حبس کن و برو. اگه لازم باشه این کارم میکنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شهزاد، مشکلت با این دختر هنا چیه؟ چرا اینجوری سر و صدا رو انداخته؟ اون نمیدونه که تو خونمون خدمتکار هست و چه فکری با خودشون میکنن که اینجا همش دعواست؟ مدام داره فضای این خونه رو به هم میریزه این دختره. چی کارش کنم آبجی؟ نمیدونم چی جوری باید بهش بفهمونم. به هیچ حرفی گوش نمیده. باز چی میگه؟ دیگه مشکلش چیه؟ به خاطر این دختر هر روز اینجا جنگ و دعوایش هست. دعوا که چیزی نیست. قضیه بزرگتر از این حرف است. حتی از گفتنش هم خجالت میکشم. نمیدونم چه جور دوستایی داره این. 24 ساعته بیرونه. بهشم که میگم سر و صدا را میندازه. حاضر نیست هیچی رو بشنوه. واقعا جای تأسفه. رئیس شهزاد، من میخواستم همینو بهت بگم. همین که تو از خونه میری بیرون، اونم با دوستش میره گشت و گذار. ساعت 10 شب برمیگرده خونه. با راننده میره و وقتی راننده میرسونتش، میره سوار ماشین دوستش میشه و میره. ببین شهزاد، با هر روز جنگ و دعوا هیچ کاری از پیش نمیره. بهتره برای همیشه یه تصمیم درست بگیری. من صادقانه بگم از اولم ازش خوشم نمیومد، ولی تو اصرار داشتی که باهاش ازدواج کنی. خب حالا نتیجه رو دیدی چی به سرمون آورد؟ راست میگه آبجی. از اولش اگه با فکر و دقت تصمیم میگرفتم به این روز نمیافتادم. یه زن بی پروا تمام نسلمون رو خراب میکنه. الینا، اینو ببین دخترم. این ست طلا چطوره؟ چقدر خوشگله. درخشششو ببین. این از جهیزی هم هست دخترم. تا هنوز از درخششش کم نشده اصلا. این ستو ببین. این چطوره؟ خیلی خوشگله. بابات موقع زیر لفظی داده بود. واقعا خیلی خوشگله مامان. هنوزم درخششش نرفته. مامان نگاه کن، این خیلی به این میاد. آره، کاملا باهاش ستو به هم میان. آره ببین. اینا رو من بردارم. آره عزیزم، خوشت اومده، پس بگیرش. راستی مامان، اینا رو به من میدین ولی به رامشا اینا رو ندادین، چرا؟ چطور میدادم؟
وقتی عروسی کردم مامان بزرگت گفت که این ستو به اولین دختری که به دنیا آوردی اونم تو روز عروسیش میدی. واقعا؟ اینا خیلی قشنگه مامان. و شما میدونین که من چقدر از اینجور چیزا خوشم میاد و جذبش میشه. راستی اینو بگو که لیست مهمونا رو آماده کردی دخترم؟ مامان لیست مهمونا رو که نوشتم. شما با مدیر سالن حرف زدی؟ بی خیال این سالن و اینجور چیزا باش. باغچه خودمون خیلی خوشگله. همونجا مراسمو برگزار من می‌کنیم. اسم اکثریت رو نوشتم. اگه بازم کسی یادتون اومد بهم بگی. باشه فکر میکنم و بهت میگم. راستی الینا یه چیز دیگم هست. چند روزیه که اون ناشناس زنگ نزده. فکر کنم بیخیال شده. خدا رو شکر مامان. خودش بیخیال شد رفت. من که فقط همینو میخوام که خدا کنه به خیر و خوبی عروسی کنی عزیزم و 100 بار نماز شکر به جا میارم به خدا. منم فقط دعای شما رو میخوام. قربونت برم دختر عزیزم. بفرمایید اینم یه قهوه مخصوص برای شما. همچین قهوه‌ای رو هیچ جا گیرت نمیاد. حتی الینا هم نمیتونه برات درست کنه. یه بار بنوشی واسه همیشه طعمش یادت میمونه. خیلی خوبه. تو خیلی خسیسی اسیم. حتی نمیتونی درست حسابی تعریف کنی. بیچاره الینا چی میکشه؟ نگرانی؟ آره خیلی. چی شده؟ مشکلی پیش اومده؟ هر سالا از یه منبع موثق راجع به روابط گذشته الینا فهمیدم. چی؟ راجع به چی حرف میزنی؟ الینا اصلا همچین دختری نیست. حتما برای سوء تفاهم پیش اومده. هیچ سوء تفاهمی پیش نیومده. من فهمیدم که یه دوست پسر از زمان دانشگاه داره و تا هنوزم باهاش در ارتباطه. نه اسیم. شاید یکی میخواد رابطتون رو خراب کنه و بینتون رو به هم بزنه. ببین رو پیشونی کسی نوشته نشده که چه جور آدمیه. تو که بیخیال. همه آدما برات خوب به نظر میرسن. چی میگی اسین؟ من الینا رو خیلی ساله که میشناسم. اون خیلی دختر خوب صادقیه. اسین، همه اون سوء تفاهم‌ها به خاطر داداش شهرزاد پیش اومده بود و تو همه اون مسائل مقصر حنا بوده. به هر حال نمیخوام وارد جزئیات بشم. اما الینا واقعا اینجوری نیست و تو حتما دچار یه سوء تفاهمی شدی. من چطور باور کنم ارسلا؟ دوست پسرش همینجاست و ادعای عاشقی میکنه، اونم چه جور؟ همه چی واضحه و همه چی راجع به الینا میدونه. پس من چطور این حرفا رو باور نکنم؟ تو بگو. با الینا حرف بزن اسیم. رو در رو باهاش بشین و حرف بزن. اون همه چی رو بهت توضیح میده. اینجوری پیش خودت قضاوتش نکن. حالا ولش کن، بیا قهوه‌تو بخور. داره سرد میشه. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. همه کارا انجام شدن و به عروسی فقط چند روز مونده. اما دیدنمون مهمه. ما که هر روز با هم تلفنی حرف میزنیم. پس دیگه چرا دیدنمون مهمه؟ تازه اسیم چند روز دیگه عروسیمونه. کارت دعوت هم چاپ شدن. مامانم قبول نمیکنه و میگه نباید از خونه برم بیرون. اینا همش خرافاته. به هر حال یه سری مسائل هستن که رو در رو باید حرف بزنیم. چه مسائلی؟ بهت که گفتم باید همو ببینیم. همه حرفا رو که تلفنی نمیشه زد. من یه کارش میکنم. خداحافظ.
همیشه نبود. نمیدونم چش بود. نکنه اون ناشناس با اسینم حرف زده باشه. و اگه اون یکی از اون عکس‌ها رو به اسین نشون بده، من باید چی کار کنم؟ چه خاکی تو سرم بریزم؟ خدای خودت بهم بگو. خدایا از کی کمک بخوام؟ آخه من چی کار کنم؟ هیچ راهی به ذهنم نمیرسه. چی شده دخترم؟ مامان، اسین میخواد منو ببینه. میخواد ببینتت؟ اما چرا؟ اگه میخواد ببینه بیاد خونه. خب این چجور بیرون قرار گذاشتنه؟ خیلی خوب نیست عزیزم. نمیدونم مامان، اما خیلی اصرار داشت. گفت حتما باید ببینمت. صداشم خیلی عجیب بود. ببین دخترم، قاعدتاً دخترها قبل عروسیشون نباید اینجوری بیرون برن، اما اگه اون اصرار داره پس من چی میتونم بگم دخترم؟ نکنه که ناراحت بشه. تو برو عزیزم، ببینم که چی میشه دیگه. دعا کنین مامان. استرس نداشته باش عزیزم. برو عزیزم. به خدا میسپارمت. چرا میخواد ببینتش آخه؟ مامان الو، چه خبر شده؟ بانو دیگه بهمون بی‌محلی میکنه. فکر کنم کارای ما رو فراموش کرده. تو چقدر سیریشی منصور. من 1000 بار به تو گفتم که به من زنگ نزن. اگر نیاز باشه من خودم بهت زنگ میزنم. که اینطور؟ پس چی کار کنم؟ فقط میترسم که نکنه دهنم پیش شهزاد باز بشه، که چطور از من خواستی به الینا زنگ بزنم و اونو تهدیدش کنم. تو رو یه روزی حتما میکشمت. خودت ببین دیگه، من که قصد ندارم همچین حرفی بزنم. باشه گوش کن. قسم میخورم پیشم هیچ پولی نیست. تو بهم چند روز مهلت بده، من یه جوری از شهزاد پول میگیرم. اما تو این زمان محض رضای خدا بهم زنگ نزن. خودم زنگ میزنم. باشه عزیزم، تو مراقب ضروریات من باش، منم مراقب آبروتم. خداحافظ. خداحافظ. اسین چی شده؟ صدات پشت گوشی یه جور دیگه بود. ببینم همه چی خوبه؟ ببین الینا، من یه آدم خیلی رکی هستم و اهل پیچوندن و این حرفا نیستم. واسه همین هرچی ازت میپرسم لطفاً راستشو جواب بده. اسین داری منو میترسونی. لطفاً بگو چی میخوای بهم بگی؟ تو دانشگاه مختلط درس خوندی نه؟ شایدم دانشگاه دخترانه رو دوست نداشتی. نه اینجوری نیست. تو دانشگاه همه خب با هم دیگه بودن. منظورم دخترها و پسرها. و کسی فکر نمی‌کرد که دخترها جدا باشن و پسرها جدا. چطور؟ نه منظورم اینه که با پسرها ممکنه دوست بوده باشی. لطفاً نگو کاملا نه، چون خودم هم اون دورانو گذروندم. دوستی خاصی نداشتم. آره در صورت نیاز حرف می‌زدم. هم کلاسیام بودن، بالاخره کاری چیزی پیش میومد. ولی الان چه وقت این حرفاست؟ چرا میپرسی؟ این حرفا چیه میزنی؟ نه منظورم اینه که مثلا دوست خاصی داشته باشی از اون دوران. نه
من با هیچ پسری دوستی نداشتم و الکی خوشم نمیاد با یه پسری صمیمی بشم. نمیدونم چرا داری این حرفا رو به هم میزنی. گفتن دلیلش مهم نیست. ببین، اگه میخوام با یه دختری تمام عمر زندگی کنم، پس دونستن اینا حق منه، مگه نه؟ آره، ولی یهویی چرا انقدر کنجکاو شدی؟ دلیلش چی؟ نه، دلیل خاصی نداره. الینا، من فکر میکنم که تو هنوز یه دوستی داری و هنوزم که هنوزه باهاش در ارتباطی. نه، اصلا اینطوری نیست. حرفمو باور کن، این حتما توهم زدی. اگه حرفی یا چیزی اذیتت میکنه لطفاً واضح بگو. چرا اینجوری پیچیده حرف میزنی؟ چیزی نیست الینا، من فقط همینجوری پرسیدم. به هر حال میخوای چیزی بخوری؟ من گرسنه نیستم. فکر کنم دیگه باید برم. باشه، هر جور راحتی. تا ماشین باهات میام. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. جناب شما عشقم ازم بگیرین و من اسمشو به زبون نگرم. من و الینا از زمان دانشگاه همو دوست داریم. اول اون علی آقا اومد و الان شما اومدین بینمون. این که اشتباه نه؟ ولی کار ما پشت پرده است. فقط یه دکمه رو فشار بدم و بعدش اون الینای شما و داستان عشق ما توی تموم شهر مشهور میشه. حالا که کارت عروسی پخش شده، به عروسی چند روز بیشتر نمونده. آخه این اسین چه شده؟ بیچاره مامان چه آرزوهایی داشت. اون وقت این اسین منو درگیر چه مسائلی کرد. چرا اونجور سوالا رو ازم میپرسید؟ چی شده مگه؟ الو. الو. خیر باشه، الان زنگ زدی؟ مطمئنی با رامشا کار داری؟ باید با تو حرف بزنم. خیر باشه. انگار موضوع خیلی جدیه. بگو ببینم چه اتفاقی افتاده؟ رامشا امروز اسین ازم خواست که منو بیرون ببین. اینو گفت؟ خب دیگه. آخه چطوری بگم که چه سوالایی ازم میپرسید؟ الینا چه سوالایی؟ چی داری میگی؟ من نمیفهمم. ازم پرسید که چند تا دوست دارم یا با کیا حرف میزنم. من گفتم با کسی حرف نمیزنم و هیچ دوستی ندارم، ولی اعتماد نکرد. رامشا اون به من شک داره. نمیدونم باید چی کار کنم. چی؟ ببینم این اسین چه شده؟ رامشا من نمیدونم باید چی کار کنم. الینا من میگم نکنه اون ناشناس به اسین چیزی گفته باشه ها؟ یا شایدم عکس‌ها رو براش فرستاده. اگه داستان این باشه اوضاع بد میشه. رامشا آخه تقصیر من چیه؟ من حتی اون آدمو نمیشناسم. البته ممکنه دوباره حنا گوش اسینو پر کرده باشه. راستش اون خیلی زن پستیه و اینجوری آروم نمیگیره. من چی کار میتونم بکنم؟ از بس فکر کردم حالم داره بد میشه. باشه الینا تو یه کاری بکن. با ارسلا حرف بزن و همه چی رو براش تعریف کن. اون باهوشه، یه راه حلی پیدا میکنه. رامشا کارتا پخش شدن. الان چی کار میشه کرد؟ مامان تو فکر مراسم گرفتنه. آخه حرف زدنم با ارسلا چه فایده ای داره؟ تو دل اسین شک افتاده.
من با شک اون چی کار کنم؟ رامشا، من مثل قضیه علی نمیتونم به اسینم توضیح بدم و خودمو به اون ثابت کنم. تو به من گوش کن. قبلا هم ارسلا مسئله رو حل کرده بود و الانم میتونه حلش کنه. یه بار امتحان کنه با اون حرف بزن. باشه، باهاش حرف میزنم. اما رامشا، اما اگر نداره الینا، مثبت فکر کن خواهر من. بهت میگم باهاش یه بار حرف بزن. من کاملا مطمئنم اون این مسئله رو میتونه حل کنه. باشه، باهاش حرف میزنم. باشه عزیزم، خداحافظ. نمیدونم چی میشه. شما خوبین؟ چطور یاد من افتادین؟ زن داداش، یه کار کوچیک با شما داشتم و میخواستم ببینمتون. که اینطور؟ باشه، یه جوری میام میبینمتون. آخه شما که میدونین شهزاد خیلی به هم گیر میده، اما به خاطر شما یه کاریش میکنم. یعنی بیرون اومدن از خونه براتون سخته؟ خب سخت هست ولی غیر ممکن نیست، نه؟ مگه ممکنه شما بخواین و من نیام؟ این امکان نداره. پس حتما میام. بسیار خوب زن داداش، منتظرتون هستم. باشه، من میام میبینمتون. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.